سلام عرض کنم خدمتتون با جلسه اول از آمادگی برای آزمون محاسبات درس استاتیک در خدمتتون هستم. ببینید توی دوره آمادگی برای آزمون محاسبات ما استاتیک رو به شما میگیم مقاومت مصالح، تحلیل سازه ها، خاک پی و نایی. بعد از اون سراغ 2800 میریم و بعد از اون سراغ مباحث 10، 9، 6 و مابقی مواد. اما خدمتتون عرض کنم که ما در ابتداء میایم از صفر پایه شما رو توی استاتیک و مقاومت مصالح تقویت کنیم. بعد از اون پایه شما رو توی تحلیل سازه ها تقویت کنیم، مسائل بعدی خاک و پی و اینها. و بعد از اون ما تازه میایم وارد در حقیقت مباحث مقررات ملی ساختمان مبحث 10، مبحث 9 و بقیه میشیم. اما امروز ما قراره که برای شروع کارمون اولین حرکتی که میزنیم این باشه که به شما یاد بدیم که چطوری با مقدمات ریاضی آشنا باشید. شاید خیلیاتون بلد باشید، نیازی به دانستن این مباحث نداشته باشید، ولی ممکنه خیلیاتون این رو ندونید و در حقیقت نیاز باشه که یک مروری براتون بشه. خب بریم سراغ پاورپوینتمون. همونجوری که دوره آموزش استاتیک مقدمات ریاضی جلسه اول در مورد نسبت ها و تناسب ها میخوایم صحبت کنیم. ببینید ما یک سری نسبت ریاضی داریم، میگیم آقا A بیوم به C دیوم میشه AD مساوی BC. در حقیقت داره طرفین وسطین رو میگه. من برای تمام اینها برای شما مثال میزنم. من فقط تیتروار اسمشون رو بخونم. یک طرفین وسطین داریم، یک جابجایی جملات میانی و کناری داریم که میبینید چیکار میکنیم. ترکیب نسبت در صورت یا مخرج، تفصیل نسبت در صورت یا مخرج، ضریب ها رو داریم و ترکیب کسرها با هم رو داریم. خب من اینا رو تیتروار خوندم که مطلبی که میخوام واردش بشم در حقیقت بیایم اینجا. اولین موردی که داشتیم طرفین وسطین ما بود. خب شما فرض کنید ما یک کسری داریم 4/2 و این کسر مساوی 6/3. درسته؟ هر دو اینو جوابشون 2 دیگه، 2 مساوی با 2. خب طرفین وسطین چی میگه؟ میگه 4 ضرب در 3 مساوی 6 ضرب در 2. 4 ضرب در 3 میشه 12، 6 ضرب در 2 هم میشه 12. پس AD مساوی BC بی فرقی نمیکنه. خب این یکی از مطلبایی بود که باید ذکر. مطلبی که با هم دیدیم جابجایی جملات میانی و کناری هست. دوباره من روی همین یه مثال میزنم، میگم 4/2 مساوی 6/3. برای جابجایی جملات میانی و کناری میتونم نتیجه بگیرم که 4/6 هم مساوی 2/3 و 6/4 هم مساوی 3/2. ببین جملات رو جابجا کردم، یعنی اومدم 4 رو جاشو با 6 عوض کردم، یعنی گفتیم 4/6 به جای اینکه بگیم 4/2 گفتیم 4/6 به 2/3، یا نه برعکس 6/4 به 3/2. خب این خیلی ساده بود. بعد دیدیم این خاصیت جابجایی جملات هم دیدیم. خب یکی دیگه چی بود؟ حالت ترکیب نسبت در صورت یا مخرج بود. بریم مثال از این ببینیم. باز کسر خودمون رو میاریم، میگیم 4/2 مساوی 6/3 بوده. از این چه نتیجه میتونیم بگیریم؟ میتونیم این نتیجه رو بگیریم
که 4 به علاوه 2 تقسیم بر 2 مساوی 6 به علاوه 3 تقسیم بر 3. در حقیقت این میشه مساویه، یعنی میتونیم ازش نتیجه بگیریم که 6 دوم مساوی 9 سومه. 6 دوم میشه 3، 9 سوم میشه 3. یا نه بیایم چیکار کنیم؟ بیایم اینجا بگیم ما میتونیم این کارو بکنیم، بگیم که 4 تقسیم بر 2 به علاوه 4 مساوی 6 تقسیم بر 3 به علاوه 6. نیا کنید ما یک گزینه داشتیم، چی گفته بودیم؟ گفته بودیم که میتونیم در حقیقت بیایم عددمون رو که توی صورت هست با مخرج جمع کنیم، یعنی 4 تقسیم بر 2 به علاوه 4، 6 تقسیم بر 3 به علاوه 6. خب 4 تقسیم بر 2 به علاوه 4 میشه 4 شیشم، 6 تقسیم بر 3 به علاوه 6 هم میشه 6 نهم. درست شد؟ اینا رو بخوایم ساده کنیم به 2 میشه 2 سوم، به 3 ساده کنیم اینجا این میشه 2 سوم، به 2 ساده کنم اینم به 3 ساده کنم میشه 3 سوم. ببخشید 2 سوم. خب ببینید 2 سوم با 2 سوم برابره. من اومدم عددم رو با مخرج هم جمع کردم. یه حالت دیگه دارم، باز داریم 4 دوم مساوی 6 سوم. میتونم به جای اینکه جمع کنم بیام بگم 4 تقسیم بر 2 منهای 4 مساوی 6 تقسیم بر 3 منهای 6. این میشه چی؟ 4 دوم یه علامت منفی پشت کسر. این چی میشه؟ 6 سوم یه علامت منفی پشت کسر. 4 دوم مساوی 6 سوم. درسته؟ خب یعنی منفی 2 مساوی منفی 2. اینا رو پاک کنم که بتونیم ادامه مثال با هم ببینیم. حالا اینجا یه کار دیگه هم میتونم بکنم، میتونم بگم 4 منهای 2 یعنی مخرج رو بیارم از صورت کم کنم، تقسیم بر 2 میشه مساوی 6 منهای 3 تقسیم بر 3. خب این میشه چی؟ میشه 2 دوم. این چی میشه؟ میشه 3 سوم که اینا هم با هم برابره به همین راحتی. پس یه حالت دیگه هم با هم یاد گرفتیم. در حقیقت الان ما حالتی که تفسیر نسبت در صورت یا مخرج رو داشته باشیم رو هم با هم یاد گرفتیم. یه بار مخرج رو بردیم از صورت کم کردیم، یه بار صورت رو بردیم از مخرج کسر کردیم. دو حالتش رو با هم دیدیم. یه حالت داریم برای ضریب ها. شما میتونی اینو بدی 4 دوم، اینو بدی 6 سوم، بیای تو سمت چپ کسر مثلا 4 رو ضرب در 10 کنی، 2 رو هم ضرب در 10 کنی، اینو بذاری مساوی 6 سوم. خب چی میشه؟ میشه 40 بیستم مساوی 6 سوم. 40 بیستم میشه 2، 6 سوم میشه 2. همین کار رو میتونی حالا واسه سمت راست کسرت هم بکنی که دیگه حالا مثال نیاز نداره. باز میتونی بیا بگی 4 دوم مساوی 6 سوم، این هست مساوی 2. درسته؟ یه ضریب کایی که ثابت 2.
میتونم این کسر و صورت و مخرجش رو با هم جمع کنم، 2 تا کسرها رو، یعنی 4 به علاوه 6 رو 2 به علاوه 3 بنویسم، برسن اینا هم برابر 2. 4 به علاوه 6 میشه چند؟ میشه 10. 2 به علاوه 3 میشه چند؟ میشه 5. 10 پنجم میشه 2. 2 هم که مساوی 2. پس کای من اینجا 2 بود و شما تو این مثال دیدی. خب امیدوارم استفاده کافی رو از این جلسه برده باشید. ببینید ما قرار کلا فعلا یه مقداری مقدمات رو بگیم. گفتم شاید خیلیاتون این مقدمات رو بدونید و اصلا براتون هیچ تازگی مطلب نداشته باشه. اگه داره که خب چه بهتر، بیستون رو قوی کنید. ولی اگه تازگی نداره خب بیاید مطالب جلوتر رو تماشا کنید. اگه میدونید مثلا میگم من نسبت تناسب بلدم، نمیدونم قضیه تالس رو میدونم، قضیه سینوس ها و کوسینوس ها رو میدونم حالا و داره مثلثاتی میدونم و الی آخر. اگه میدونی اوکی بیا ادامهش رو ببین. ولی اگر نمیدونید این جلسات هم ببینید، پایتون رو قوی کنید تا وقتی که وارد استاتیک میشیم، وارد مقاومت مساله میشیم و حالا غیره، دیگه ما پایه‌مون مشکلی نداشته باشه. اما ازتون خواهشمندم اگر ما رو در یوتیوب تماشا می‌فرمایید حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید و ویدیو ما لایک کنید تا حامی ما در ادامه این مسیر باشید. و اگر ویدیو ما رو در آپارات تماشا می‌کنید حتما کانال رو دنبال بفرمایید و ویدیوها رو لایک کنید. تا جلسه آینده شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.